Herkese selam. Bugün sizlere Anker FM hakkında bazı şeyleri söyleyeceğim. Podcast'inizi doğrudan telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan kaydetmenize ve düzenlemenize izin veren oluşturma araçları vardır. Yani Anker FM, yani podcast'ınıza kayıt yaparsınız Anker FM'de. Orada da hem yani telefonunuza indirirsiniz ücretsiz bir şekilde ve ücretsiz bir şekilde kendi şovlarınızı, programlarınızı, yayınlarınızı burada kaydedebilirsiniz. Onun için başlamaya hani para lazım değil, ücretsiz bir şekilde Anker FM uygulamasını telefonunuza indirin veya da Google'a Anker FM yazın, oradan kendinize kayıt oluşturun ve kendi şovlarınıza başlayın. سلام و وقت بخیر به مجموع خبرهای این ساعت از رادیو جهانی ترکمن FM با من ابراهیم حمیدی خوش آمدین. امروز یکشنبه 16 ماه جوزای 1400 هجری خورشیدی. سقوط فرمانده پلیس قیصر به دست طالبان که 15 نیروی امنیتی کشته شدند. منابع محلی در ولایت فاریاب میگوید که در پی حمله های طالبان به فرمانده پلیس ولسوالی قیصر ولایت فاریاب تلفات سنگین به نیروهای دولتی وارد شده است. این حمله با استفاده از مواد انفجاری اجرا شده و در نتیجه آن فرمانده پلیس به تصرف طالبان درآمده است. آقا محمد نوری عضو شورای ولایتی فاریاب روز یکشنبه 16 جوزا به رسانه‌ها گفت که در نتیجه حمله طالبان فرمانده پلیس ولسوالی قیصر همراه با 14 نیروی دیگر کشته شدند. این عضو شورای ولایتی فاریاب میگوید که در حدود 37 سرباز دیگر نیز از سوی طالبان به اسارت گرفته شده است. با گفته این عضو شورای ولایتی، طالبان با استفاده از مواد انفجاری به فرمانده پلیس ولسوالی قیصر حمله کردند. گفته شده است که نیروهای امنیتی به ساختمان شهرداری ولسوالی قیصر جابجا شده بودند که پس از حمله طالبان به اسارت گرفته شده است. آقا محمد نوری میگوید که در حال حاضر حدود 30 سرباز در محاصره طالبان در ساختمان ولسوالی قیصر قرار دارند. این عضو شورای ولایتی فاریاب مدعی است که هیچ نیروی کمکی به ولسوالی قیصر فرستاده نشده است و اگر نیروهای کمکی به قیصر اعزام نشوند احتمال سقوط ساختمان ولسوالی نیز می باشد. ساختمان فرماندهی ولسوالی بلخ ولایت بلخ چاشت روز یکشنبه 16 جوزا هدف حمله موتر بم گذاری شده قرار گرفته است. یونس استانگزی ولسوال بلخ به رسانه‌ها گفت که این انفجار ناشی از یک تانک پر از مواد انفجاری بوده است. این تانک بم گذاری شده در ورودی ساختمان فرمانده پلیس انفجار کرده است. طبق گفته های استانگزی در اثر این انفجار ساختمان فرمانده پلیس ولسوالی بلخ تخریب شده است. ولسوالی بلخ گفت که این انفجار تلفات در پی دارد که تا اکنون 2 کشته و 15 زخمی از حمله موتر بمب طالبان بر ولسوالی ولایت بلخ به شفاخانه منتقل شدند. از 19 سال تأسیس کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان روز یکشنبه 16 جوزا بزرگداشت صورت گرفت. کمیسیون مستقل حقوق بشر به همین مناسبت با نشر اعلامیه جنگ را چالش اصلی سر راه تحکیم دموکراسی و تحقق ارزش‌های دموکرات و حقوق بشر در کشور خوانده است. در اعلامیه این نهاد آمده است که با آغاز روند مذاکرات صلح کمیسیون مستقل حقوق بشر امیدوار بود که فرصت‌ها برای پایان جنگ و تحقق صلح فراگیر، عادلانه و پایدار فراهم شود. با باور کمیسیون مستقل حقوق بشر روند مذاکرات تا هنوز نتوانسته از قناعت مردم و این کمیسیون را فراهم کند. کمیسیون مستقل حقوق بشر گفته است خشونت‌ها کاهش نیافته، اعتماد سازی لازم میان طرف‌های درگیر فراهم نشده است. چشماندازهای دستیابی صلح همچنان ناروشن به نظر می رسد و جایگاه حقوق بشر در مذاکرات متناسب با انتظارات این کمیسیون نبوده است. 4 عضو یک خانواده در پکتیا در اثر انفجار کشته شدند. والی پکتیا میگوید که در نتیجه برخورد یک موتر نو سراچه با ماین کنار جاده 2 زن، یک کودک 12 ساله و راننده موتر جان باختند. قربانیان اعضای یک خانواده اند. حلیم فدایی والی پکتیا به رسانه‌ها گفت که این موتر برای شرکت در یک مراسم عروسی در حرکت بود که با ماین کنار جاده برخورد کرد.
این رویداد چاشت روز یکشنبه 16 جوزا در ساحه ابراهیم خیل شهر گردیز مرکز ولایت پکتیا رخ داده است. سرپرست وزارت صحت عامه کشور از شفاخانه‌های خصوصی خواسته است که در مصرف اکسیژن صرفه‌جویی کنند. وحید مجروح سرپرست وزارت صحت عامه این درخواست را روز یکشنبه 16 جوزا در نشستی با نمایندگان سکتورهای خصوصی مطرح کرده است. طبق اعلام وزارت صحت عامه آقای مجروح در این نشست گفته است که بر اساس گزارش شرکت‌های تولیدی اکسیژن شفاخانه خصوصی بیشترین مصرف اکسیژن را دارند. او کمبود اکسیژن را یک چالش جدی خوانده است و از شفاخانه‌های خصوصی خواسته است که در مصرف آن صرفه‌جویی کنند. زلمه خلیزاد نماینده ویژه امریکا در امور صلح افغانستان روز یکشنبه 16 جوزا با محمد اشرف غنی رئیس جمهور کشور و عبدالله شورای عالی مصالحه ملی به صورت جداگانه دیدار کرد. طبق اعلام ارگ ریاست جمهوری در این دیدار رئیس جمهور غنی و زلمه خلیزاد در مورد گسترش همکاری‌ها و تداوم روابط سیاسی، دیپلماتیک، امنیتی، دفاعی و اقتصادی بحث و گفتگو کردند. سپیدار میگوید که زلمه خلیزاد در دیدار با عبدالله و اعضای شورای عالی مصالحه ملی گفته است که هیئت همراه خود آمده است تا درباره فصل جدید همکاری‌ها و روابط با افغانستان گفتگو کند. طبق اعلام ارگ ریاست جمهوری، هیئت امریکایی در دیدار با رئیس جمهور غنی با یادآوری از تداوم کمک سالانه 3.3 میلیارد دلاری این کشور به نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان، پیام حکومت ایالات متحده آمریکا را در حمایت از نیروهای امنیتی و دفاعی به ویژه قوای هوایی و بخش‌های اقتصادی و حقوق بشری بیان کرده است. وزارت صحت عامه روز یکشنبه 16 جوزا آخرین آمار ابتلا به ویروس کرونا را اعلام کرد. طبق اعلام وزارت صحت عامه در یک شبانه روز گذشته 50 بیمار کرونایی در کشور جان باخته است که بلندترین رقم مرگ ناشی از ابتلا به ویروس کرونا تا اکنون می باشد. در شبانه روز گذشته 1379 بیمار کرونایی جدید شناسایی شدند. این نتیجه از آزمایش 4544 نمونه مشکوک به کرونا به دست آمده است. و خبر اخیر این است که 700,000 واکسن کرونا در آینده نزدیک به افغانستان می رسد. ارگ ریاست جمهوری در خبرنامه گفته است که رئیس جمهور غنی در جلسه با هیئت رهبری وزارت صحت عامه در رابطه با مدیریت موج سوم کرونا و اقدامات آینده دولت در این خصوص گفت که 700,000 واکسن کرونا از چین در آینده نزدیک به افغانستان می رسد و اقدامات لازم به خاطر فراهم کردن اکسیژن مورد نیاز از داخل و خارج صورت گرفته است. رئیس جمهور غنی با اشاره به بحران موج سوم کرونا افزود که در کنار وزارت صحت عامه باید همه در مسئولیت پذیری شریک شوند و رهبری دولت برای بیشتر شدن هماهنگی و همکاری هر وقت آماده کمک است. بر بنیاد این خبرنامه در این جلسه سرپرست وزارت صحت عامه از تطبیق هدفمند کرونا اطمینان داده گفت که پلان منظم به خاطر تکمیل کردن کمبود اکسیژن در شفاخانه ها ترتیب شده است و شماری از شفاخانه ها با سیستم مرکزی اکسیژن وصل شده و متباقی نیز وصل خواهند شد. این بود مجموع خبرهای این ساعت که از رادیو جهانی ترکمن FM بر شما تقدیم شد. تا خبرهای بعد، خدایار و نگهدارتان.